دیگه چای می‌خوری؟ نه من خوردم دست تولد مبارک علی جون. مرسی. ان 100 ساله بشی. سلامت باشین. واقعا تولد مبارک باشه. تو پرایزم کردین دستون در نکنه انشالله. مرسی. خدای عمر بده جبران کنم. قربونت برم با این صدای نازت. امروز تولد آقای عباسی 31 البته دیروز تولدش 30 بود 32 امروز 31/2/1405 ما گفتن اون 27 اردیبهشت تولد خودم بود. بچه‌ها دعواشون گرم برام منم زحمت کشیدم کیک گرفتم. من برای داشتنی کیک دست گرفتم. در نکنه. تولد مبارک علی جون. دوست داری ان شاء الله 120 ساله بشی علی جون. قربونت سلامت باشی. خدا تنت سلامت باشه کنار خانواده همیشه خوش و خورم مرسی باشه. ممنون. انشالله خدا یه عمر بده که جبران کنم برات. علی جون خواهش می‌کنم جبران شده است عزیزم. قربونت. تو تو عید جبران کردی برای ما. ازش روشن کن اینو فیلم من جواب دیگه. خوبیاته. کبی جیبم بده. من فیلمو ادامه بده من کبی روشن کنم. آرزو کن بعد منم آشپز هستم اینجا در خدمت شما هستم. علی جون یه املت خوب با یه املت خرمایی با یه املت گوجه میخوام یه حرفه‌ای براتون پذیرایی کنم ازتون. فیلم بردار بزرگوار بی زمان این قلقلاش هم بگیر. این صحنه‌ش رو بگیر که مرسی که هستی. آقا لطف میکنید. آقا ببخشید. میخواد شمو آرزو کنه. شمو باد فوت کرد. یه بار دیگه روشن میکنه. کلیتای خوشگلی. شانس من باده امروز. نه خوبه. روشن شده. آرزو کن. سلام رضا جون. تولدت مبارک. تولد داریم. لاله. مرسی ممنون. قربان ان شاءالله که تنت سلام باشه. سلامت باشی چهار تا بزنیم. سه تا تو این سه تا تو. سه تا تو این سه تا تو. بیشتره. رفقاتونم بگید. آقا تو سه تا تو این سه تا تو بزن. بقیش برمیگردونه. آره. زیاد بزنی اون طعمش بد میشه. آقا ممنون. مرسی ممنون. ببزم اینا. جفتش هم بپز.